به قول عطیه کوروپز، واقعیت 2 ماه پیش من متن این ویدیو رو نوشته بودم. میخواستم واسه هالووین براتون آمادش کنم. هالووین رد شد و من نتونستم ویدیو رو به موقع برسونم، یا نتونستم بگیرمش. برای همینم با خودم گفتم که خب بذارمش واسه هالووین سال آینده. بعد یکم فکر کردم دیدم که نه، بذارمش. دیگه خلاصه فرض کنید امروز هالووینه و 31 اکتبر. امروز قراره بریم سال 2011 توی کمپتون کالیفرنیا، جایی که خانواده آلوارز داشتن زندگی میکردن. گلوریا یه مادر مجرد بود که 2 دختر داشت به اسمای سینتیا و دایانا. موقعی که بچه‌ها خیلی کوچیک بودن از همسرش جدا شده بود. یه مدتی رو توی بیمارستان کار کرده بود، کلا کارهای مختلفی رو تجربه کرده بود، ولی خب اوضاع خانواده‌شون حقیقتا اصلا خوب نبود. یعنی گلوریا کمبود حضور یک مرد، یک شوهر رو خیلی توی زندگیش احساس میکرد. تا اینکه وقتی بچه‌ها یکم بزرگتر شدن با آقای هوزه لارا آشنا شد. به محض اینکه با گلوریا آشنا شد با هم دیگه همخونه شدن، یعنی دیگه با گلوریا و دختراش داشت زندگی میکرد. حقیقتا مرد خیلی خوبی بود. از بچهای گلوریا عین بچهای خودش نگهداری میکرد. حسابی کار میکرد تا گلوریا یکم کمتر کار کنه. یه جورایی میخواست یکم بار رو از روی دوش گلوریا برداره تا دخترها توی رفاه باشن. گلوریا بعد یه مدت از توی بیمارستان اومد بیرون و میرفت توی خونه‌های مردم کار میکرد. نظافتچی بود. ولی خب از یه جایی به بعد انقدر که زیاد کار کرد کم کم دچار یه سری ضعف‌های جسمانی شد، بیناییش مشکل پیدا کرد، راه رفتنش مشکل پیدا کرد. برای همین هم دیگه از یه جایی به بعد مجبور شد که بشینه توی خونه و حوزه تنهایی میرفت سر کار و مایحتاج خونه رو فراهم میکرد. خیلی ناراحت کننده است، ولی انقدر گلوریا توی تمام این سالها کار کرده بود، کارهایی هم که کرده بود همش فیزیکی بود دیگه، که توی 58 سالگی در کنار اون مشکلاتی که گفتم به خاطر اون مسئله راه رفتنش مجبور شد که دیگه از واکر استفاده بکنه، نمیتونست راحت راه بره. بعدم اینکه دیابت هم گرفته بود و خلاصه اصلا وضعیت جسمانی خوبی نداشت. چند بارم تو هفته مجبور شد بره بیمارستان واسه کارهای درمانیش. هزینه‌های درمانی هم خب خیلی توی آمریکا بالاست دیگه. برای همینم واقعا توی زندگی دچار مشکل شده بودن، ولی حوزه تمام تلاشش رو میکرد که واسه همسرش و دخترها چیزی کم نذاره. حوزه کارگر ساختمون بود. خب درآمدش اونقدر زیاد نبود دیگه، ولی انقدر فشارهای مالی روش زیاد بود که در کنار کار کارگری مجبور میشد که هر کار کوچولویی هم که بهش پیشنهاد میشد و قبول کنه. یه جای دیگه هم که کار میکرد توی یه شرکتی بود که از این تجهیزات واسه مراسم‌ها و واسه سالن‌ها اجاره میدادن. حوزه راننده این شرکت‌ها بود. وقتایی که یه جای مراسمی چیزی بود وسایل مورد نیاز رو بهش میدادن، توی ماشین میذاشت و میبرد و تحویل میداد. کارش واقعا سخت بود به خاطر اینکه خب اولا مسئولیت داشت، باید حواسش رو جمع میکرد وسایل سالم تحویل بده. بعد تازه مهمونی هم که تموم میشد دوباره باید برمیگشت اونجا وسایل رو تحویل میگرفت و میبرد و به شرکت برمیگردوند. میرسیم به سال 2011. دایانا حقیقتا یکم به خاطر شرایط مالی سختی که توی خانواده بود مجبور شد که ازدواج کنه. البته نمیگم مجبور از این بابت که خب با یه آدم غریبه تو خیابون، نه، با دوست پسرش ازدواج کرد، ولی خب حقیقتا اون موقع آمادگی ازدواج رو نداشتم، ولی برای اینکه یکم فشارها روی خانواده کمتر بشه تصمیم گرفت که این کار رو انجام بده. سینتیا اون موقع 15 ساله بود. اوج دوران نوجوانی، اوج دورانی که تو دلت خیلی چیزا میخواد، لباسای خوشگل، دوست داری مهمونی بری، دوست داری با دوستات یه سره این ور اون ور بری، اونم توی آمریکا که خب معمولا بچهای آمریکایی همه این برنامه‌ها رو دارن. اونم خب دوستاش کم نیاره دیگه، دوستاش مثل دوستاش پا به پای دوستاش این ور اون ور بره خرید کنه. حوزه هر چی در می آورد به جز اینکه هزینه‌های درمان گلوریا رو میداد، یه وقتایی هم یه پولی که اضافه می اومد میداد به سینتیا که واسه خودش لباس بخره، لوازم آرایشی بخره و کمبودی رو توی زندگیش احساس نکنه. جالبه که با وجود این همه فشارهای مالی که داشتن، ولی مثلا تولد سینتیا که شده بود، حوزه میدونست که سینتیا چقدر آیپد دوست داره. با اینکه آیپد واسش گرون بود ولی رفت واسش یه دونه آیپد هم خرید. انقدر گلوریا و حوزه به سینتیا توجه میکردن و دوستش داشتن که مثلا یه سری از مناسبت‌های معروف مثلا جشن کینسیرا رو حتما میخواستن واسش جشن بگیرن. کینسیرا در واقع همون جشن دوران نوجوانیه که مثلا دخترها 15 ساله که میشن یه جشنی واسهشون میگیرن. انقدر واسهشون مهم بود که این جشن رو به نحو احسن واسه سینتیا بگیرن که از مدت‌ها قبل کلی پول پس انداز کرده بودن تا واسه دخترشون جشن بگیرن. داشتن مقدمات جشن رو میچیدن، میخواستن یه لباس خیلی خوشگل هم واسه اون روز واسه سینتیا تهیه کنن.
انقدر کینسیرا به سینتیا و دوستاش خوش گذشت که سینتیا تصمیم گرفت که 31 اکتبر که روز هالووینه یه جشن کوچولو توی خونه بگیره و دوستاشو اون روز هم توی خونهشون دعوت کنه. ولی خب اتفاقی که میفته اینه که اصلا اون جشن هیچ وقت برگزار نشد، چون که دقیقاً توی اواسط اکتبر سال 2011 بود که یه روز سینتیا و مادرش و ناپدریش کلاً ناپدید میشن. روز 17 اکتبر یه روز یک شنبه بود. رئیس حوزه که یه خانمی بود به اسم بلانکا متوجه شد که اون روز حوزه قرار بوده یه سری جنس رو ببره تحویل مشتری بده، تحویل یکی از همین مراسم‌ها بده. ولی خب وقتی که رفت لیست رو چک کرد دید که حوزه اصلا نیومده، حاضریشو اصلا نزده. از همکارا از بچه‌ها سراغشو گرفت، ولی اون روز انگار هیچکس حوزه رو ندیده بود. بعد حوزه از اون آدمایی بود که اگه بنا به هر دلیلی نمیخواست بره سر کار یا نمیتونست حتما قبلش زنگ میزد، به خاطر اینکه خب مسئولیت سنگینیه دیگه. شما فکر کنید مراسم‌ها از قبل برنامه‌ریزی شده بودن دیگه. مثلا اگه حوزه مشکلی داشت یا مثلا همکارای دیگه‌اش نمیتونستن برن، همدیگه رو جایگزین میکردن. مثلا زنگ میزدن میگفتن من فردا نمیتونم بیام، حواستون باشه که یه نفر دیگه رو جای من بفرستید. ولی خب بلانکا داشت میدید که حوزه اصلا زنگی نزده اطلاع بده که چرا نیومده. با اینکه خیلی از دستش عصبانی بود ولی ته دلش خیلی نگران شده بود. تصمیم گرفت که خودش بهش زنگ بزنه. هر چی زنگ زد کسی تلفن رو جواب نداد. بلانکا انقدر نگران شد که رفت در خونه حوزه. هر چی در زد کسی در رو باز نکرد. بعد یه نگاهی انداخت به در، دید که در نیمه بازه. در رو باز کرد و رفت توی خونه. بلانکا به محض اینکه در خونه رو وا کرد با یه صحنه خیلی عجیبی مواجه شد. یعنی خونه انگار بمب توش ترکیده بود. انقدر که همه جا کثیف بود، انقدر که همه جا نامرتب بود. یعنی لباسایی که باید توی کمد اتاق خواب باشه وسط پذیرایی روی مبلا افتاده بود. واقعا صحنه خیلی عجیبی بود. خیلی هم شبیه دزدی بود. یعنی انگار یه دزدی اومده بوده همه جا رو ریخته بوده به هم تا حالا چیزای ارزشمندی که میتونه پیدا کنه رو برداره با خودش ببره. بلانکا یکم اینور اونور خونه گشت، بعد رسید به آشپزخونه. دید که یه قابلمه غذا روی گازه که غذای توش فاسد شده بود. یه بوی خیلی شدیدی هم میداد که از همونجا بود که بلانکا متوجه شد این خونه خیلی وقت خالیه. حداقل چند روزی هست که هیچکس توی این خونه نیست که حواسش مثلا به این قابلمه غذا باشه که بندازتش دور. بلانکا از شدت نگرانی تنها کاری که از دستش برمی اومد و البته عاقلانه ترین کار رو انجام داد و پلیس رو خبر کرد. مامورای پلیس رسیدن اونجا و داشتن خونه رو میگشتن. در کشوها باز بود، در کمودا باز بود. اوضاع اصلا خیلی ناجور بود که خب خیلی طبیعیه دیگه. پلیس هم دقیقاً مثل بلانکا فرضیه دزدی رو مطرح کرد. برای اینکه بفهمن واقعا آیا از این خونه دزدی شده میبایست خب نگاه میکردن ببینن وسیله ارزشمندی دزدیده شده نشده. این یکم کار سخت میکرد دیگه، به خاطر اینکه تو خیلی از موارد هست که مثلا یه همچین اتفاقی افتاده، بعد یه نفر از اعضای خانواده هستش که ازش بپرسی توی خونه چیا داشتید چیا نداشتید، ولی الان هیچ کدوم از اعضای خونه حاضر نبودن. برای همینم پلیسا مجبور بودن با توجه به چیزهایی که میبینن فرضیه‌شون رو جلو ببرن. رفتن توی اتاق خواب این ور رو نگاه کردن و اولین چیزی که توجهشون رو جلب کرد از اونجایی که در کشوها باز بود این بود که یه جعبه جواهر توی یکی از کشوها بود که خالی بود. دیگه الان همه مطمئن شده بودن که انگیزه دزدی بوده. ولی الان سوال مهم این بود که خب باشه چیزای با ارزش رو بردن، پس اعضای خانواده کجان؟ همینطور داشتن خونه رو چک می‌کردن که یهو رسیدن به آشپزخونه که دیدن کف آشپزخونه یه چیز خیلی عجیبی افتاده. موقعی که رفتن نزدیک دیدن که یه دونه از این ماسکای ترسناک هالووینیه. بعد این ور اونور سالن پذیرایی که بیشتر نگاه کردن دیدن که خونه پر از تزیینات هالووینی بود. یعنی معلوم بود که این خانواده داشتن یواش یواش واسه هالووین خودشون آماده می‌کردن. درسته که کارشناسای صحنه جرم داشتن از خونه نمونه برداری می‌کردن، ولی خب پلیس هم نباید بیکار می‌نشستن، باید می‌رفتن و از همسایه‌ها پرس‌وجو می‌کردن. موقعی که کارآگاه‌ها رفتن با همسایه‌ها صحبت کردن و سراغ اعضای خانواده آلوارز را گرفتن، در کمال تعجب همسایه‌ها گفتن که حالا چند روزی است که ما هیچ کدومشون رو اصلا ندیدیم. نه صدایی از توی خونه‌شون میاد، نه اصلا کسی از توی این خونه اومده بیرون، نه کسی رفته داخل.
همسایه ها به پلیسا گفتن که کلا این قضیه عجیبه، به خاطر اینکه خانم خانواده یعنی گلوریا مریضه، وضعیت جسمانیش هم خیلی بده. اینکه مثلا با خودمون بگیم رفتن مسافرت واقعا خیلی بعیده، چون طبق اون چیزی که من بهتون گفتم گلوریا میبایست هفته 2-3 دفعه میرفت بیمارستان، یعنی امکان مسافرت رفتن رو هم نداشت. همینطور داشتن تک به تک با همه همسایه ها صحبت میکردن تا اینکه یکی از همسایه ها که یه دختر نوجوان بود گفتش که من همین 1-2 روز پیش اتفاقا سینتیا رو دیدم. سینتیا از در خونه تنهایی اومد بیرون، یه سری کیسه زباله توی دستش بود، رفت سمت سطل آشغال و شروع کرد زباله رو انداختن توی زباله دونی، که اتفاقا همین همسایه میره با سینتیا سلام علیک میکنه و ازش میپرسه که چی ان اینا داری میریزی، چون یه عالمه وسیله بوده. بعد نگاه که میکنه میبینه چیزایی که از تو کیسه سینتیا داشته میریخته بیرون یه سری چیزایی بوده که مال خونه بوده، مثلا آتاشخال نبوده، مثلا یه سری عکس بوده، آلبومای خانوادگی بوده. بجز آلبوم و عکس‌ها یه سری لباس رو هم سینتیا توی آشغالا میندازه. همسایه سراغ مامان و باباش ازش میگیره، میگه که مامان بابات کجان، خیلی وقت ندیدمشون، که سینتیا میگه حالشون خوبه. مامانم نوبت عمل چشم داشته، چون همونطور که گفتم بینایی گلوریا مشکل داشت، الانم بیمارستانه، داره خودشو برای عمل آماده میکنه و پدر خوندم حوزه هم پیششه. بعد همسایه فضولیش خیلی گل میکنه، بهش میگه که سینتیا اینا چی داری میریزی تو آشغالا؟ من فکر کردم آشغال داری میریزی، اینا خب عکسای خانوادگیه، اینا خب لباسای خانوادگیه. سینتیا هم میگه ما چون که چند وقت دیگه هالووینه یه تغییر دکوراسیون دادیم توی خونه، یه سری وسیله اضافی بوده، به درد نخور بوده دیگه، منم آوردمشون که بندازمشون توی آشغالا. همسایه خیلی فریک زده بوده، بهش میگه خب چرا داری آلبوما رو میریزی دور؟ سینتیا هم میگه که خب من عکسایی که می‌خواستیم و عکسایی که قشنگ بودن و درآوردم، یه سری قاب خوشگل گرفتم، قراره عکس‌ها رو قاب کنیم بزنیم به در دیوار خونه. دیگه دهن همسایه بسته میشه و همسایه خدافظی میکنه و میره از اونجا. وقتی همسایه ها این چیزا رو واسه کارگاه تعریف میکنن، اونا واقعا تعجب میکنن. اینکه حوزه و گلوریا یهو ناپدید شدن، اونم با وضعیت جسمانی گلوریا. از اون طرفم سینتیا تا یه تایمی خب دیدنش همسایه ها، بعد الان اونم نیستش. از طرفی هم یه روزی داشته یه سری وسیله سالم و به درد بخور رو توی آشغالا مینداخته. همه اینا کنار هم دیگه اصلا احساس خوبی به کارگاه ها نمیداد. الان تنها کاری که کارگاه باید میکردن این بود که به هر شکلی که هست سینتیا رو پیداش کنن، اما یه گروه دیگه شون هم باید میگشتن و آمار اینو میگرفتن که آیا اخیراً توی بیمارستان هایی که مخصوص جراحی چشمن شخصی به اسم گلوریا آلوارز عمل چشم انجام داده یا نه. البته نمیدونم چرا گفتم آلوارز، الان دیگه گلوریا با حوزه ازدواج کرده، پس بهتره بگیم گلوریا لارا. ولی چیزی که معلوم بود این بود که توی هیچ کدوم از این بیمارستان ها شخصی به اسم گلوریا لارا واسه عمل چشم بستری نشده بوده. ولی الان یه شخصی بود که خیلی راحت میتونستن باهاش ارتباط بگیرن و آمار خانواده رو ازش بگیرن. اونم دایانا، خواهر سینتیا بود. پلیس با دایانا صحبت کرد و ازش پرسیدن که آیا مامانت میخواسته چشماشو عمل کنه، که دایانا از تعجب داشت شاخ در می آورد. گفتش که امکان نداره، من با مامانم مرتب در تماسم، اگه میخواست عمل کنه حداقل به من که دختر بزرگشم میگفت. حقیقتا وقتی که داشتن با دایانا صحبت میکردن احساس میکردن که دایانا یه چیزایی میدونه ولی نمیخواد بگه. برای همین به هر شکلی که بود سعی کردن که ازش حرف بکشن. از طرف دیگه هم همچنان کارشناسا داشتن خونه رو بررسی میکردن، کارگاه داشتن این بر اون ور سوراخ سنبه‌های خونه رو چک میکردن تا بالاخره یه چیزی پیدا کنن، بفهمن آقا داستان از چه قراره. تا اینکه یکی از کارگاه‌ها زیر یه سری تپه‌ای بوده، یه عالم لباس و خرت و پرت یه گوشه خونه افتاده بوده، زیر اونا یه دونه دفترچه پیدا میکنه که مثل دفترچه خاطرات بوده، یه دونه دفتر زرد بوده. تو این دفترچه یه عالمه جمله بوده، مثلا نوشته بوده من خیلی میترسم، من نمیتونم انجامش بدم. بعد مثلا صفحه بعدی، یعنی قشنگ پشت این صفحه نوشته بود انجامش بده، تو میتونی. باز مثلا یه چند خط پایینتر نوشته بود به این فکر کن که وقتی که داره کم کم خوابش بگیره میتونی بری بکشیش. یه جوری به نظر میرسید که انگار این دفتر مال 2 نفر بود، مثلا انگار داشتن از طریق این دفتر با هم دیگه ارتباط میگرفتن. خط دفترچه هم خیلی واضح نبود، یعنی با نگاه اول نمیتونستی متوجه بشی که آیا 2 نفر مثلا اینا رو نوشتن یا یه نفر فقط نوشته، یا اینکه اصلا کی نوشته، آیا مال سینتیاس یا مال شخص دیگه ایه. کارگاه‌ها همچنان داشتن از همسایه‌ها بازجویی میکردن، تحقیق میکردن، تا اینکه با یکی از دوستای مدرسه سینتیا صحبت کردن که بهشون گفتش که سینتیا یه دوست پسر داره که 1 سال از خودش بزرگتره، 16 سالشه یعنی،
به اسم ژیوانی گالاردو. سینتیا و ژیوانی توی مدرسه با هم دیگه دوست شده بودن. از اونجایی هم که درس جفتشون خیلی بد بود، مدرسه اومده بود یه سری کلاس تقویتی گذاشته بود که بعد از اینکه تایم مدرسه تموم میشد، بچه‌هایی که درسشون ضعیف بود رو میبردن سر این کلاس‌ها که جفتشون هم ژیوانی هم سینتیا توی این کلاس‌ها شرکت میکردن. دیگه فکرشو بکنید، تو کل تایم مدرسه با هم بودن، تو کلاس‌های تقویتی با هم بودن، بیرون از مدرسه هم با هم بودن. انقدر به هم نزدیک شدن، انقدر به هم وابسته شده بودن که به همه گفته بودن بعد از اینکه مدرسه تموم شه میخوایم با هم دیگه ازدواج کنیم. سینتیا ژیوانی رو برده بود به گلوریا و حوزه هم نشون داده بود، به اونا هم گفته بود آره ما قصدمون ازدواجه. گلوریا و حوزه خیلی نگران سینتیا بودن. اولا سنش خیلی کم بود که بخواد اصلا به ازدواج و این داستانا فکر کنه، ولی از اون بدتر این بود که کلا حوزه و گلوریا از ژیوانی اصلا خوششون نیامد. به نظرشون اصلا پسر درستی نبود. این اطلاعات رو دایانا به اضافه همکلاسی‌های مدرسه سینتیا به پلیس داده بودن. حالا چرا از این پسر خوششون نمی اومد؟ حالا جای گفته نشدی که این پسر رفتار خاصی نشون داده بوده یا چیز خیلی خیلی بلدی بوده، ولی اونجوری که مشخصه این پسر یکم لات و لاابالی بوده. از جایی هم که خب درسش خیلی خوب نبوده، بیشتر به فکر خرابکاری بوده. هم این که خب تو مدرسه پیشکی ازش راضی نبوده، بیرون مدرسه هم حقیقتا یکم آدم شری بود. برای همینم حوزه و گلوریا دوست نداشتن که دخترشون با این پسر رفت و آمد کنه. توی این موارد خیلی دیدیم که وقتی پدر مادر به بچه‌شون میگن که تو حق نداری با این بگردی، انگار که مثلا بدتر میکنن موضوع رو، انگار که آتیشو یه جوری شعله ورتر میکنن، انگار بچه‌شون رو بدتر پرت میکنن توی بغل طرف. همین اتفاق هم واسه سینتیا افتاد. هرچی بیشتر خانواده‌اش بهش میگفتن از این پسر دوری کن، به گالاردو نزدیک و نزدیکتر میشد. در حدی که به یه جایی رسید که مثلا بهش میگفتن حق نداری با این پسر بری بیرون. بعد سینتیا نصف شبا که مامان باباش خواب بودن از پنجره اتاقش فرار میکرد، میرفت تا صبح با گالاردو توی خیابونا میچرخید. پلیسا اولش به سینتیا مشکوک بودن. الان در کنار اینکه به سینتیا مشکوک بودن، به همین ژیوانی گالاردو هم مشکوک شده بودن. پس آدرسش رو پیدا کردن و رفتن که یه سری بهش بزنن. ژیوانی خونه نبود و مامانش در برای پلیسا باز کرد. چیزی که خیلی عجیب بود حرفای مامانش بود. گفتش که من همین دیروز پسرمو دیدم. اتفاقا سینتیا هم همراهش بود. مامان ژیوانی زن خیلی خوبی بود و با پلیسا خیلی همکاری کرد. بهشون هم قول داد که به محض اینکه پسرش یا سینتیا رو ببینه خودش ورشون میداره و میارتشون پیش پلیس. همچنان کارآگاه‌ها داشتن تحقیق و بررسی‌هاشون انجام میدادن و دنبال حوزه و گلوریا میگشتن، از طرفی دنبال سینتیا بودن، تا اینکه مامان ژیوانی به قولش عمل کرد و قشنگ فردای اون روز بود که زنگ زد به اداره پلیس و گفتش که پسرش و دوست دخترش الان اومدن خونه، الان جفتشون رو میارن پیششون. مامان ژیوانی همراه با پسرش و سینتیا رفت اداره پلیس. این دوتا رو گرفتنشون، بردنشون توی اتاق بازجویی های جدا جدا گذاشتنشون، چون نمیخواستن که 1% اگر داستانی هم هست این دوتا بتونن با هم دیگه هماهنگ باشن. اولین سوالایی که از سینتیا پرسیدن همون سوالایی بود که از همسایه‌ها کردن، اینکه مامان بابات کجان و اینکه چرا رفته بودی داشتی یه سری عکس و یه سری لباس رو توی آشغالا مینداختی. سینتیا دقیقاً همون جوابی رو که به همسایه‌اش داده بود به پلیس داد. اینکه مامانش نوبت عمل چشم داره، حوزه پیششه. دلیلش هم واسه ریختن اون لباسا رو دوباره همون گفت، اینکه ما خونه تکونی کردیم و این وسایل رو دیگه نمیخواستیم و دیگه من انداختمشون توی آشغالا. ولی خب سینتیا خبر نداشت که پلیسا رفتن آمار گرفتن و مامانش توی هیچ بیمارستانی نرفته بوده بستریشه. همینو هم بهش گفتن که تو داری دروغ میگی، مامانت اصلا نرفته که چشمشو عمل کنه. که سینتیا اون لحظه گفتش که من خودم همراه مامانم نرفتم، اصلا مامانم هم نیومد که بهم بگه. من یه روز از مدرسه برگشتم دیدم که مامانم خونه نیست، ولی حوزه خونه بود. دیدم که داره آماده میشه که بره بیرون. بهش گفتم که مامانم کجاست، کجا داری میری؟ گفتش که من دارم آماده میشم برم بیمارستان پیش مامانت. یه نوبت خیلی اضطراری تونستیم واسه عمل براش بگیریم، مامانت قراره فردا صبح عمل بشه و منم الان دارم میرم بیمارستان پیشش. حتی چند روزم گذشت هیچ خبری از گلوریا نشد، که خب حوزه یه وقتایی میومده خونه و دوباره میرفته، که سینتیا هر بار سراغ مامانش رو میگرفته، میگفته میخوام برم ملاقاتش ببینمش، که حوزه هم هر بار میپیچوندتش. بهش میگفته که خب مامانت عمل چشم کرده، عملش هم خیلی عمل سنگینی بوده، اولا الان نمیتونی ببینیش، ممنوع الملاقاته، منم چون همراهشم اجازه دارم برم پیشش. حرفای سینتیا عجیب و عجیب و عجیب‌تر شد، تا اینکه یهو انگار بغضش ترکید و سر درد و دلش باز کرد و چیزایی گفت که همه از شنیدنش داشتن شاخ در می آوردن.
سینتیا تعریف کرد که خیلی پیگیر حال مامانش بوده. هر بار که حوزه رو میدیده سراغ مامانش رو میگرفته و خب حوزه هم هر بار دست به سرش میکرده. تا اینکه یه روز که ژیوانی رو آورده بوده خونه، از غیبت والدینش استفاده کرده بوده و ژیوانی رو آورده بوده خونه، یهو حوزه میاد داخل. یه دونه اسلحه توی دستش بوده. اسلحه رو میگیره سمت این دوتا و بهشون میگه که هرچی لباس و عکس از گلوریا هست جمع کنید و ببرید بندازید توی آشغالا. هرچی سینتیا میپرسه که خب چرا ما باید همچین کاری کنیم، حوزه جواب درست حسابی بهشون نمیده. تأکید هم میکنه که وسایل رو میبرید یه جایی که خیلی از خونه دورتر باشه بندازید. که خب سینتیا درست رفته بود یه جای دورتر داشته آشغالا رو مینداخته، ولی خب از بخت بدش همسایه‌اش دیده بودش. سینتیا و ژردانی حسابی ترسیده بودن، مخصوصا که اسلحه رو توی دست پدرخوانده سینتیا دیده بودن. هی ازش سوال میکردن چرا، چی شده، بهمون توضیح بده. ولی حوزه هیچ توضیحی نمیداد و تنها چیزی که میگفت این بود که این کاری که بهتون میگم و باید هر چی سریعتر انجامش بدید. حوزه‌ای که از اونجا میره، این دوتا در حالی که داشتن از ترس میلرزیدن همین کارو کردن، وسایل رو جمع کردن و سینتیا آشغالا رو برد انداخت. بعد نشستن دوتایی همینجور داشتن فکر میکردن. سینتیا خیلی نگران بود. به ژیودانی میگه که به نظر چه اتفاقی واسه مامانم افتاده، که ژیودانی بهش میگه که من احساس میکنم که پدرخوندت یه بلایی سر مامانت آورده. همه اینا یه نمایشه. پدرخوندت الکی بهت گفته که مامانت توی بیمارستانه و داره چشمشو عمل میکنه. سینتیا در ادامه حرفاش گفتش که اون روز که حوزه اومد و ما رو تهدید کرد، آخرین باری بود که من پدرخوندم و دیدم. اون روز 15 اکتبر بوده. یعنی قشنگ 2 روز قبل از اینکه کارفرمای حوزه متوجه غیبتش بشه و بیاد در خونه. سینتیا وقتی که داشت این حرفا رو میزد حالش خیلی بد بود. حرفاش جوری نبود که بگی داره دروغ میگه، ولی کسی نمیتونست حرفش رو باور کنه، به خاطر اینکه الان پلیسا یه دونه دفترچه زرد پیدا کرده بودن توی خونه که یه سری جمله‌های عجیب غریب توش نوشته شده بود که باید میفهمیدن آیا این دفترچه مال سینتیاست، آیا اون نوشته ها رو سینتیا نوشته یا یه شخص دیگه. وقتی حرفای سینتیا تموم شد، بازجو از اتاق رفت بیرون و دفترچه رو با خودش آورد. دفترچه رو گذاشت جلوی سینتیا و بازش کرد و بهش گفتش که چه توضیحی داری بدی، این دفتر مال توئه یا نه؟ سینتیا یه نگاهی به دفتر انداخت و گفتش که آره، این دفتر مال منه، چیزایی هم که توش نوشتم دستخط خودمه. سینتیا ادامه داد و گفتش که پدر مادرم دیگه زنده نیستن، به خاطر اینکه دوست پسرم ژردانی جفتشون رو به قتل رسونده. همونطور که قبلتر گفتم، والدین سینتیا اصلا از ژردانی خوششون نمیومد. باهاش انقدر مشکل داشتن که یه بار حتی یه گزارشی توی اداره پلیس ثبت شده بود که پدر مادر سینتیا زنگ زده بودن و گزارش اینو داده بودن که ژردانی داره واسه یه دخترشون مزاحمت ایجاد میکنه. بازجو ازش پرسید که خب چرا؟ حالا هر چقدر هم شما مشکل داشته باشین، اوکی این پسر با خانواده تو مشکل داشته، ولی چرا به قتلشون برسونه؟ که سینتیا حرفاش رو ادامه داد و گفتش که من خیلی ساله که سکوت کردم، ولی دیگه بیشتر از این نمیتونم ساکت بمونم. من چندین ساله که دارم توی این خونه اذیت میشم. هر کی از بیرون خانواده ما رو میبینه فکر میکنه که من خیلی خوشبختم، فکر میکنه که پدر و مادرم خیلی منو دوستم دارن، ولی در واقعیت اینطور نیست. مادرم گلوریا زن فوق العاده خشن و عصبی بود، اونم به خاطر وضعیت روحی و وضعیت جسمانیش بود، چون خیلی کار میکرد، همیشه سر من داد میزد، یه وقتایی منو کتک میزد، هیچ جا اجازه نمیداد من برم، اصلا اجازه نمیداد با دوستام رفت و آمد داشته باشم. از موقعی هم که با حوزه آشنا شد و با هم دیگه ازدواج کردن، اوضاع بدتر شد، چون حوزه هم دقیقاً این خودش بود و اونم دقیقاً همین رفتارا رو با من داشت. یه وقتایی وقتی که بحثشون میشده، حوزه کتکش میزده، بهش لگد میزده، ولی اوضاع اونجایی ترسناک شد واسه بازجو که سینتیا گفتش که بجز آزارهای جسمی، پدرخوندم یه وقتایی هم بهم آزار جنسی میرسونده. بارها به اندامهای جنسیش دست زده بوده، اینجور نبود که بتونه بهش تجاوز کنه، منظورش این بود که به بدنم خیلی دست میزده و بهم نظر داشته، ولی هر بار که میخواست منو یه جای گیر بندازه من از دستش فرار میکردم. از سینتیا پرسیدن که تو که انقدر داشتی اذیت میشدی، واسه چی هیچ وقت به پلیس گزارش ندادی؟ میتونستی بری از پدرخوندت شکایت کنی. که سینتیا گفت من 1000 دفعه خواستم این کارو انجام بدم، ولی هر بار مامانم تهدیدم کرد و اجازه نداد که من این کارو کنم. سینتیا ادامه داد که در کنار اینکه کلا خانواده‌ام با من بد بودن، با دوست پسرم هم بد بودن، بی دلیل هم باهاش بد بودن. حالا دوست پسر من یه کارهایی کرده، ولی اونا کلا با همه مشکل داشتن.
من واسه دوست پسرم درد و دل کردم و واسهش تعریف کردم که مامانم و ناپدریم تا الان چه بلاهایی سر من آوردن. اونم از شدت خشم و به خاطر اینکه منو خیلی دوست داره تصمیم گرفت که این بلا رو سرشون بیاره. سینتیا ادامه داد که اولین بار که ژیوانی بهم گفت میخوام همچین کاریو کنم، من به شدت باهاش مخالفت کردم. حقیقتا درسته دل خوشی از مادرم و ناپدریم نداشتم، ولی دلیلی واسه مردنشون حقیقتا نمیدیدم. بیشتر داشتم به این فکر میکردم که اگه بشه با ژردانی ازدواج کنم و مثل خواهرم دایانا از اون خونه برم، خودم رو راحت کنم. ولی خب یه چند باری که ژردانی هی بحث رو پیش میکشیده، بازم میگفته که بهتره که این کار رو انجام بدیم، دیگه یواش یواش انگار سینتیا هم کنار میاد و نرم میشه. سینتیا توی حرفاش بارها تأکید کرد که من اصلاً و ابداً 100% موافق این کار نبودم. حتی یه وقتایی دوست داشتم که منصرفش کنم دوست پسرمو، که بازجو بهش میگه که خب چرا نکردی؟ میتونستی راحت منصرفش کنی، میتونستی مثلا به پلیس خبر بدی یا میتونستی به والدینت خبر بدی که حواسشون رو جمع کنن. که سینتیا گفت حقیقتا من از دوست پسرم خیلی میترسیدم. اوایلش که با هم دوست شده بودیم همه چی خیلی گل و بلبل بود، واسم همیشه هدیه میخرید، گل میخرید، خیلی با من خوب رفتار میکرد. ولی کم کم که گذشت دیگه، وقتی که با هم دیگه راحت شدیم، اون روی واقعیش هم واسم رو شد. دوست پسرم کلا آدم عصبیه و من ازش میترسیدم که درباره نقشه‌ای که توی سرش بود با هیچ کس صحبت نکردم. یواش یواش هم ژردانی دیگه کارش به جایی رسید که سر من داد میکشید و حتی چند بارم منو کتک زد، چند بار بهم لگد زد، چند بار موهامو کشید. حتی این اواخر که سر همین موضوع کشتن مامان بابام با هم بحث میکردیم، 3-4 دفعه‌ای دستش انداخت دور گردن منو، میخواست منو خفه کنه، که خب انقدر من تقلا کردم تا بالاخره خودش بیخیال شد و این کارو نکرد. اونجور که به نظر میرسید ژردانی اصلا اون دوست پسر مهربونی که قرار بوده سینتیا رو از اون خونه نجات بده نبوده. چون که سینتیا اینو هم اضافه کرد که یه چند دفعه دوست پسرش مثلا زیاد بهش مشروب داده، بهش مواد داده، بهش قرص داده. بعد از اینکه سینتیا حالا یا خوابش میگرفته یا از خود بی خود میشده، دوست پسرش بهش تجاوز میکرده. یعنی درسته که خب با هم دوست بودن و رابطه داشتن، ولی رابطه‌ای که خب تو راضی نباشی و نخوای و تو حالت انسانی خودت نباشی میشه تجاوز، نمیشه رابطه. در کل حرف سینتیا این بود که آره من درسته از پدر مادرم دل خوشی نداشتم، دوست پسرم کشتشون، ولی خودم هم همیشه از دوست پسرم میترسیدم. دلیل سکوتم این نبوده که بخوام ازش حمایت کنم، بلکه به خاطر ترسی بوده که همیشه ازش داشتم. همیشه هم احساس میکردم که اگه از دستش مثلا فرار کنم، یه روزی بالاخره میگرده و پیدا میکنه و منو هم مثل مامان بابام به قتل میرسونه. یه جورایی مجبور بودم که توی عملی کردن نقشش بهش کمک کنم. خیلیاتون ممکن الان به این فکر کنید که از اون طرف وقتی که دارن با ژردانی صحبت میکنن، اگه ازش بپرسن که آره آیا تو کشتی، سینتیا اینا رو گفته، ممکنه که بگه نه دختره داره دروغ میگه، خودش کشته، میندازه گردن من. و بازجوها هم دقیقاً همین فکر رو میکردن، ولی در کمال تعجب سورپرایز شدن، به خاطر اینکه وقتی رفتن به ژردانی گفتن که سینتیا این حرفا رو زده، حرفای سینتیا رو کاملا تایید کرد. گفتش که اون هیچ دخالتی توی این موضوع نداشته. کلا نقشه قتل مامانش و ناپدریش رو من 0 تا 100 رو هم خودم کشیدم و هم خودم اجراش کردم. گفتش که انقدر عاشق سینتیام، انقدر دوستش دارم که حاضر شدم این کار رو انجام بدم، چون اونا داشتن دوست دختر منو اذیت میکردن، نمیذاشتن ما با هم باشیم و من میخواستم از سر راه برشون دارم که بتونیم خوش و خرم کنار هم دیگه زندگی کنیم. درسته که الان ما یه مظنونی رو داریم که همه چی رو از زاویه دید خودش تعریف کرده و مظنون دومی رو داریم که همه چیز رو 0 تا 100 گردن گرفته. یه جورایی میتونیم بگیم که اوکی پرونده حل شد، بای بای. ولی پلیسا اینجور فکر نمی‌کردن. بازجوها همطور که میدونید خب یه سری درس ها خوندن، یه سری آمادگی ها دارن، زبانشناسی بدن خوندن، برای همین هم اصلا و ابدا نمیتونستن به حرفهای سینتیا اعتماد کنن. همینطور به حرفهای ژردانی. با خودشون احساس میکردن که یه چیزی این وسط هست، یه چیزی هست که این دوتا قایم میکنن و نمیگن. اولش که جدا جدا ازشون بازجویی کرده بودن، حرفاشون که تموم شد، حرفای جفتشون که تموم شد، تصمیم گرفتن که یهوی بی مقدمه بذارنشون کنار همدیگه و بعدم از اتاق برن بیرون. بخاطر اینکه میخواستن از اون بیرون از پشت شیشه واکنششون رو ببینن. توی فیلم‌های اتاق بازجویی اینجور دیده میشه که اینا رو گذاشتنشون توی اتاق، صندلیاشون روبروی همدیگه است که یه جا بازجوها دارن از پشت نگاه میکنن، متوجه میشن که سینتیا آروم به ژردانی میگه که یکم بیا جلوتر. وقتی که به صورت سینتیا دقت کنی میبینی که یه لبخند کوچولویی روی صورتشه.
ژردانی یکم میره نزدیکتر، از اون طرف هم سینتیا صورتشو میاره جلوتر، با همون لبخندی که روی لبشه یه چیزی در گوش دوست پسرش میگه که خب این اولین باگ قضیه است. به خاطر اینکه کاراگاه‌ها فکر میکردن که الان اگه این دوتا رو تنها بذارن، سینتیا مثل مرگ از دوست پسرش میترسه، فاصله میگیره، یا حداقل به بازجوها میگه که آقا منو با این تنها نذارید. ولی اصلا اینطور به نظر نمیرسید. سینتیا انگار الان که پیش دوست پسرش بود حالش خیلی بهترم بود. دیگه الان واسه همه واضح بود که این دختر اون قربانی مظلومی که ادعا میکرد نیست. 100% خودش هم با دوست پسرش همکاری داشته، مخصوصا که اون دفترچه رو پیدا کرده بودن، خودش هم یه چیزهایی نوشته بوده دیگه. و برخلاف چیزی که سینتیا سعی کرده بود توی ذهن بازجوها بکاره، اونا وقتی دفترچه رو پیدا کرده بودن از همون اول فهمیده بودن که مغز متفکر کل این نقشه در واقع خود سینتیاست. ولی حالا واقعا واسه حوزه گلوریا چه اتفاقی افتاده بود؟ طبق ادعاها و اعترافهای سینتیا و دوست پسرش، روز 12 اکتبر، یعنی یه چند روز، 5 روز قبل از اینکه کارفرمای حوزه بره و ببینه که حوزه رفته کجا، سینتیا داشته با دوست پسرش صحبت میکرده، بهش آمار میداده که الان کی خونه است کی خونه نیست، که جودانی میاد جلوی در خونه. حوزه طبق معمول سر کار بوده، گلوریا و سینتیا هم با هم دیگه توی خونه تنها بودن. اون روز سینتیا سرمای خیلی بدی خورده بود. مامانش رفته بود توی آشپزخونه، داشت واسش سوپ درست میکرد، یعنی کلا حواسش گرم آشپزی بود. جودانی در حالی اومده بود که با خودش یه دونه کوله پشتی آورده بود. توی کوله پشتیش یه دونه چوب بیسبال داشته، به اضافه یه دونه ماسک هالووین، یه دونه دستمال و کلروفرم، همون چیزی که میریزن روی دستمال میذارن روی دهن و بیهوش میکنن. تو همون عینی که گلوریا توی آشپزخونه بوده و حواسش اصلا به در اصلی نبوده، سینتیا میره در واسه دوست پسرش باز میکنه. جودانی آروم میاد میره توی یکی از اتاقها. سینتیا سری درو میبنده. مامانش از تو آشپزخونه میاد بیرون و میره مشغول یه کار دیگه میشه. تو همین فاصله جودانی توی اتاق اون ماسک هالووینی ترسناک که طرح جمجمه بوده رو میذاره روی صورتش، یعنی دقیقاً همون ماسکی که توی آشپزخونه پیدا کرده بودن. سینتیا روی اوپن آشپزخونه نشسته بود که به دو طرف دید داشته باشه، هم مامانش رو که داشت آشپزی میکرد ببینه، هم دوست پسرش رو که الان رفته بود توی اتاق و داشت آماده میشد که با حرکات دستش بدون اینکه حرف بزنه بهش بفهمونه که مثلا الان بیا، الان نیا، وایسا سر جات. و یه چیز جالب درباره اون دفترچه اینه که اون دفترچه دقیقاً مربوط به همون روزه. یعنی اولین جمله‌ای که نوشته بوده من میترسم، بعد دفترچه رو جوری گذاشته بوده اونورتر، هل داده بوده اونورتر، بعد بلافاصله دوست پسرش اومده از این کنار دفترچه رو برداشته، واسش نوشته که نگران نباش، انجامش میدیم، فلان این حرفا. بعد سینتیا اومده بوده یه حالت یه نقشه مانندو توی دفتر کشیده بوده که دقیقاً مثلا پوزیشن وایسادن مامان من الان کنار گاز اینطوریه، چون که جودانی خیلی دید به آشپزخونه نداشته. واسش همه چی رو به صورت نقشه توی دفتر نوشته بوده که وقتی جودانی میخواد بیاد سر وقت مامانش بدونه دقیقاً مامانش کجا وایساده. برای همین هم با توجه به چیزهایی که توی دفترچه پیدا کردن، بیشتر اینطور به نظر میرسید که سینتیا انگار خودش تمام این برنامه ها رو ریخته، خودش قصد داشته که از شر مامان باباش خلاص شه. منتها حالا یا نمیخواسته دست خودش رو به خونشون آلوده کنه، یا جرأتش رو نداشته و دوست پسرش رو وارد قضیه کرده. سینتیا انقدر که نمیخواست کلا دخلی توی ماجرا داشته باشه که به یه بهونه‌ای از خونه میزنه بیرون. مامانش همچنان داشته آشپزی میکرده. از اون طرف جودانی از توی اتاق دستمالو برمی‌داره، کلروفرمو بهش میماله، خیلی آروم با همون ماسکی که روی صورتش بوده، در حالی که توی یه دست دیگه‌ش هم چوب بیسبالو گرفته بوده، میره پشت سر گلوریا، دستمال رو از جلو اینجوری میذاره روی دهن گلوریا. ولی از اونجایی که این دفعه اولی بود که جودانی داشت همچین کارو میکرد، اولا که ماده‌ای که ریخته بود زیاد نبود، دوما نتونست قشنگ بذارتش روی صورت گلوریا، چون خیلی سریع فهمید که یه نفر پشت سرشه. برمیگرده و با جودانی درگیر میشه. همون لحظه هم از جایی که سینتیا تازه از خونه رفته بوده بیرون، شروع میکنه به جیغ زدن، داد زدن، دخترش رو صدا میکرده که یعنی دخترش بیاد بهش کمک بکنه. جودانی با همون چوب بیسبال کار گلوریا رو تموم میکنه. سینتیا برمیگرده توی خونه و تنها چیزی که میبینه جسد مادرشه که دراز به دراز روی زمین افتاده. بعد دست و پای مامانش رو میبندن، میرن توی اتاق، سر وقت جعبه جواهرات مامانش، هر چی جواهرات توش داشته رو برمی‌دارن. وقتی که می‌خواستن از خونه بزنن بیرون، تصمیم می‌گیرن که جسد رو جابجا کنن. جسد رو میبرن میذارن توی اتاق خواب. لحظه‌ای که می‌خواستن با طلا جواهر از خونه برن بیرون، یهو می‌بینن که یه پابند طلایی هم توی پای گلوریاست. یعنی به اونم رحم نمی‌کنن. پابنده رو هم دست آخر در میارن و
بعد میرن که منتظر بمونن تا حوضه از سر کار برگرده. میشینن جلوی تلویزیون روی مبل لم میدن، خوراکی میخوردن، انگار که نه انگار که الان جسد مادر سینتیا توی اتاق کناری افتاده بوده. این اواخر به خاطر اینکه کلا مامان بابای سینتیا با رابطش مشکل داشتن، واسه اینکه تنبیهش کنن آیپدش رو ازش گرفته بودن و قایم کرده بودن. اون لحظه که داشتن تلویزیون نگاه می‌کردن یهو سینتیا یاد آیپدش میفته. به ژئودانی میگه که یادت باشه آیپدم هم پیدا کنیم، حیفه اونو هم باید به خودمون ببریم. تا زمانی که حوضه برگرده میرن کل خونه رو میگردن که آیپد رو پیدا کنن که بالاخره پیداش هم میکنن. دیگه ساعت نزدیکای 9 شب شده بود، آیپد رو پیدا کرده بودن و همون موقع ها بود که صدای در خونه اومد و حوضه وارد شد. در حالی که خبر نداشت که ژئوانی با چوب بیسبال پشت در منتظرش وایساده. بعد سینتیا به خاطر اینکه حوضه شک نکنه و فرار نکنه، کاملا بیاد داخل خونه، احساس کنه که همه چیز عادیه، روی مبل دراز میکشه یا پتو میکشه رو خودشو میزنه به خواب. حوضه اومد توی خونه، دید که دختر خوندش روی مبل خوابش برده، همه چی در ظاهر عادی به نظر میرسید. ولی به محض اینکه وارد خونه شد و اومد در رو پای سرش ببنده، از پشت در ژئوانی در حالی که همون ماسک ترسناک رو صورتش زده بود با چوب بیسبال حمله کرد بهش. ژئوانی 2 بار محکم با چوب بیسبال زد توی سر حوضه افتاد روی زمین. حوضه مرد خیلی تنومندی نبود، برای همینم خیلی سریع افتاد روی زمین. از طرفی خب ژئوانی اون لحظه خیلی وحشی شده بود و همینطور داشت بهش ضربه میزد. بعد رفت یهو گرفتش، گلوشو گرفت و سعی کرد که خفش کنه. دیگه مطمئن شدن که حوضه کاملا از دنیا رفته، نشوندنش و دست و پاهاشو با چسب بستن که همون لحظه که داشتن میبستن یهو متوجه شدن که حوضه زنده است و یهو به هوش اومد و شروع کرد به نفس کشیدن. حوضه داشت تمام تلاششو میکرد که خودشو از دست این دوتا خلاص کنه، ولی خب ژئوانی گرفته بودش و سینتیا با چوب بیسبال شروع کرد ضربه زدن به پدر خوندش. حوضه همینطور داشت کتک میخورد و فقط سعی میکرد که هر جوری که هست دست کنه توی جیبش و چاقوی زماندارش از توی جیبش در بیاره تا از خودش دفاع کنه. چاقو رو تونست در بیاره، ولی یهو سینتیا با چوب بیسبال محکم زد به قسمت پایین تنه حوضه و دیگه حوضه اینقدر دردش گرفت که چاقو از دستش افتاد و همون موقع بود که از شدت خونریزی و ضربه هایی که بهش وارد شده بود بالاخره جون خودش رو از دست داد. سینتیا و ژئوانی دوتایی با هم دیگه هر دوتا جسد رو بردن انداختن توی صندوق عقب ماشین ژئوانی و سوار شدن و توی شهر میچرخیدن تا یه جایی رو پیدا کنن که از شهر اجساد خلاص بشن. همینجور رفتن تا رسیدن به قسمت لانگ بیچ کالیفرنیا. اونجا یه زمینی بود که خیلی مناسب به نظر می رسید. ژئوانی پیاده شد و شروع کرد به کندن، ولی بعد از اینکه یکم کند متوجه شد که زمینه خیلی بزرگ نیست، نمیتونن دوتا جسد رو اینجا جا بدن. ولی از اونجایی که خب حسابی زحمت کشیده بود و خاک و کنده بود، علل حساب جسد حوضه رو اونجا دفن کردن، روش خاک ریختن و گفتن که خب حالا بعد یه فکری به حال جسد گلوریا میکنیم. در حالی که جسد گلوریا همچنان توی صندوق عقب ماشین بود، دوباره برگشتن خونه. خب از اونجایی که قاتلا هم گرسنشون میشه، رفتن یه غذایی سفارش دادن و خوردن و بعدم سعی کردن که خونه رو تمیز کنن که خب بدتر کرده بودن کلا، یعنی اصلا تمیزکاری که هیچی، کلا گند زده بودن به خونه. به خاطر اینکه بعدها تیم کارشناس صحنه جرم تونستن کلی لکه خون و اثر انگشت توی خونه پیدا کنن. سینتیا و ژئوانی خیلی خونسرد اون شب بعد از اینکه مثلا تمیزکاریشون رو انجام دادن، در حالی که جسد مادر سینتیا همچنان توی ماشین بود، رفتن روی تخت مادر پدر سینتیا و خیلی ریلکس تا صبح خوابیدن. بعدم بلند شدن رفتن مدرسه. ولی خب از اونجایی که گفتم کلا اینا اهل درس نبودن، یعنی رفتن سمت مدرسه، اما یکم چرخ زدن دور مدرسه، با یه سری از بچه‌ها حرف زدن، سر کلاساشون حاضر نشدن. از اونجایی که این دوتا به شدت دل دزد بودن، تصمیم گرفتن که بگردن توی خونه هر چیزی که ممکنه ارزش داشته باشه رو بردارن و ببرن بفروشن، به خاطر اینکه واسه یه کار خیلی خیلی مهم و ضروری پول احتیاج داشتن. رفتن سراغ ماشین حوضه، هر چیزی که از توش میتونستن کندن، مثل باتری ماشین، بردن و فروختن و خلاصه سرجم تونستن یه سولوش $5500 بزنن به جیب. همونطور که گفتم این پولو لازم داشتن واسه یه کار فوق حیاتی، اونم خریدن تزیینات هالووین بود. به خاطر اینکه سینتیا به دوستاش قول داده بود که اون سال میزبان هالووین باشه و به یاد موندنی ترین برنامه هالووین رو واسه دوستاش اجرا بکنه. رفتن فروشگاه، یه مش خوزعبل و چرت و پرت خریدن، یه سری تزیینات کاغذی و یه سری چیپس و پفک و انرژیزا و می‌خواستن مهمونیشون رو حتما برگزار کنن. و باورتون نمیشه که حتی موقع خرید واسه هالووین هم جسد گلوریای بیچاره همچنان توی ماشین بود.
بعد اینکه با ذوق و شوق خریداشون رو اومدن گوشن توی ماشین، یهو دیدن که ای داده بیداد، همچنان جسد گلوریای بیچاره توی ماشینه. یکم رانندگی کردن تا رسیدن به یه خونه متروکه‌ای که خیلی توی دید نبود. رفتن جسد گلوریای بیچاره رو انداختن اون پشت. بعدش هم یکم جلوتر رفتن یه خیابونی همون نزدیکا، ماشین گلوریا رو همونجا ول کردن، سویچش رو هم انداختن لای بوته ها و بعدم از اونجا رفتن. از اونجایی که الان ذهنیت سینتیا اینجوری بود که خب دیگه از شر تمام تومخیای زندگیش راحت شده، ناپدریش، مادرش، تصمیم گرفت که کلا از چیزهایی هم که مال اونا بوده راحت بشه، مثل قاب عکسا و مثل لباسا. برای همین هم همه رو جمع میکنه و میبره میندازه توی آشغالا. یعنی مغز فندقیشون اینجوری بود که خب ما الان 2 آدمو از بین بردیم، هیچ کس هم نمیفهمه، پس لباساشون و وسایلشون هم از بین میبریم، اثرشون رو کلا از جهان هستی پاک میکنیم، هیچکی هم پیگیری نمیکنه، هیچکی هم بهمون شک نمیکنه، تا آخر عمرمون خوب و خوش و خرم زندگی میکنیم. هپیلی ایور افتر. ولی خب زهی خیال باطل. قشنگ موقعی که رفته بودن یه سر بزنن به خونه ژیوانی میخواست یه سری لباس برداره که دوباره برگردن خونه سینتیا، همون موقعی بود که مامانش گیرشون انداخت و به زور دستشون رو گرفت و با خودش بردشون اداره پلیس و تحویلشون داد به پلیس. موقعی که جسد گلوریا رو بردن پشت اون خونه متروکه انداختن، خیلی به خودشون زحمت ندادن که دفنش بکنن. یه ذره خاک با دست برداشتن و ریختن روش، که چند روز بعد بود که یه رهگذر داشت از اونجا رد میشد که متوجه یه برجستگی خیلی عجیب غریب شد، که یکم که نزدیکتر شد متوجه شد که یه سری چیزا از اون خاک زده بیرون که شبیه لباس و شبیه دست انسان بود. برای همین هم بدون اینکه بهش دست بزنه پلیس رو خبر میکنه. طفلی گلوریا جسدش خیلی بدجور تجزیه شده بود. هم جسد گلوریا رو پیدا کردن و هم جسد حوزه رو. الان دیگه رسما سینتیا و دوست پسرش ژیوانی گالاردو رو به اتهام قتل مادر پدر سینتیا بازداشت کردن. با وجود اینکه زمان ارتکاب جرم این دوتا زیر 18 سال بودن، ولی به قدری ذهنشون ترسناک بود، به قدری که نشسته بودن وقت گذاشته بودن و مثل آدمهای کاملا بزرگسال رفتار کرده بودن، از قبل برنامه ریزی کرده بودن، بعدش هم مثل 2 قاتل خونسرد رفته بودن خرید کرده بودن، جسد رو هم تو ماشین ول کرده بودن. تصمیم بر این شد که باهاشون مثل بزرگسال‌ها رفتار بکنن و دادگاه بزرگسال‌ها رو هم براشون برگزار کنن. سال 2013 دادگاه سینتیا برگزار شد. قرار بود که دادگاه‌های جداگونه‌ای واسهشون برگزار بشه. سینتیا طبق معمول اتهامات رو رد کرد و همون حرفای قبلی رو زد، اینکه همه چی تقصیر دوست پسرشه، دوست پسرش شستشوی مغزیش داده و این داستانا. ولی اصلی ترین مدرک صحنه جرم همون دفترچه یادداشت بود که کاملا جملات توش و چیزهایی که سینتیا کشیده بود مثل نقشه آشپزخونه نشون میداد که این دختر خودش تمام برنامه‌ریزی‌ها رو انجام داده. البته منظورم این نیست که دوست پسرش دست نداشته، از این بابت که اون قربانی که ادعا می‌کرد نبود. تازه یه چیزی که دادستان بهش اشاره کرد این بود که از متن دفتر کاملا مشخصه که این دختر برعکس این که میگه من مظلوم بودم، دوست پسرم آزارگر و خشن بوده، اتفاقا انگار خودش دستور قتل پدر مادرش رو به دوست پسرش داده بوده و اون هم کاملا تابع و مطیع دوست دخترش بوده. بعد اثر انگشت سینتیا رو هم روی چاقویی که از جیب ناپدریش افتاده بود پیدا کردن و هم روی چوب بیسبال، که این نشون میداد خودش هم از نظر روحی و هم از نظر فیزیکی توی قتل‌ها مشارکت داشته. و رفتار سینتیا بعد از قتل والدینش از همه بدتر بود. اینکه با خونسردی تمام رفته گرفته با دوست پسرش روی تخت مامان باباش خوابیده، صبح پا شده رفته بیرون، رفته مدرسه، بعدم رفتن مقدمات جشنشون رو فراهم کردن، رفتن تزیینات هالووینی خریدن. تمام اینا نشون میداد که سینتیا نه تنها پشیمون نیست، بلکه یه قاتل خیلی خیلی بیرحم هم است. این پرونده به قدری دردناک بود برای همه، مخصوصا واسه قاضی و هیئت منصفه، که بعد از اینکه مشورت کردن، هیئت منصفه که خب رأی گناهکار رو دادن و قاضی بعد از اینکه تمام مدارک رو بررسی کرد، حکم سینتیا و ژیودانی رو داد و هر دوشون رو به حبس ابد بدون امکان درخواست آزادی مشروط محکوم کرد. چون از دید قاضی این دوتا با وجود اینکه سنشون کم بود به شدت شیطانی هن و اگر بزرگتر بودن چه بسا ممکن بود روزی تبدیل به قاتل سریالی بشن. یه سری بحثا هست سر اینکه آیا واقعا حرفای سینتیا راست بوده، آیا واقعا ناپدریش بهش آزار جنسی میرسونده، آیا واقعا مامانش کتکش میزده. با توجه به شهادت شاهدا که از دور حداقل زندگی اینا رو زیر نظر داشتن،
و دیده بودن که این پدر و مادر چقدر سخت کار میکنن که از این دخترها نگهداری کنن، مشخص شد که تمام حرفهای سینتیا دروغی بیش نبوده. مخصوصا که با دایانا صحبت کردن. به هر حال دایانا یه زمانی داشته توی اون خونه زندگی میکرده. اینو نباید فراموش کنیم. دایانا گفتش که اصلا همچین چیزی نبود. ناپدری من مرد خیلی خوبی بود. درسته ما فقیر بودیم ولی همیشه تلاششو میکرد. به هر حال اگه قرار بود تجاوز کنه اول میرفت سراغ دختر بزرگه، نه اینکه فقط بره و با دختر کوچیک این کارو انجام بده. دایانا تمام حرفای خواهرش رو رد کرد و نشون داد که خواهرش همه این حرفا رو دروغ گفته. فقط و فقط به خاطر اینکه میخواسته با دوست پسرش باشه، وقت بگذرونه، راحت باشه، کسی بهش نگه کجا میری با کی میای، فقط برای همین اون کارو میکنه. که برای من واقعا سواله چطوری دلش اومد، مخصوصا اون مادری که انقدر مریض بود. بیچاره یعنی نه میتونست ببینه نه میتونست راه بره. من جایی واقعا قلبم به درد اومد که گلوریا لحظه‌ای که جردانی بهش حمله کرده بوده از همه جا بیخبر، نمیدونسته که این بلاها رو، تمام این بلاها رو دخترش داره سرش میاره و اون لحظه تنها کسی که به نظرش رسیده که میتونه بیاد و به دادش برسه دخترش بوده، چون چندین و چند بار داد میزنه و از دخترش کمک میخواد و اسم دخترش رو صدا میزنه، در حالی که دخترش پشت در وایساده بوده، داشته به صدای تقلاهای مادرش گوش میداده، منتظر بوده صدا قطع بشه که بیاد داخل. من واقعا به قاضی حق میدم که اولا باهاشون مثل بزرگسالا رفتار کنه و دوما بهشون حبس ابد بدون امکان درخواست آزادی مشروط بده. واقعا این دوتا اصلا لایق این نیستن که حتی یک روز دیگه هم توی اون دنیای بیرون باشن، چون به شدت آدم‌های خطرناکی هن و برای هر کسی میتونن خطرناک باشن. از اونجایی که بهتون گفتم فرض کنید هالووینه، ما هم فرض می‌کنیم هالووینه. هالووینتون خیلی مبارک باشه، سال خیلی خوبی رو داشته باشید. بعدم اگه واسهتون سوال شده، اون اول ویدیو گفتم به قول عطیه کوره از واقعیت، منظورم یکی از شرکت کننده های زن روزه که زن روز خیلی باحاله. اگه دوست دارید برید ببینید، من خیلی دوستش دارم، نگاه میکنم، دنبال میکنم، کلی چیز ازش یاد گرفتم. الان میخواستم این دستبندم رو بذارم توی این دستم، بعد یادم افتاد که داوراش همیشه میگفتن زمانی که تتو روی دستتون دارید اکسسوریتون رو توی اون یکی دستتون بندازید. بعد اون لحظه یادم افتاد گفتم که راستی قشنگتره که توی این دستم که خالیه اکسسوریمو بندازم. مراقبت کنید از خودتون. تا پرونده بعدی، تا ویدیوی بعدی، فعلا شبتون بخیر و خداحافظ.